سلام عرض میکنم خدمت همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه بچه. توی این ویدیو میخواستم در مورد فایت هایی که امروز برگزار شدن صحبت کنم. مسابقات UFC تامپا یا همون فایت نایت کاوینگتون باکلی خیلی کارت جذابی بود. آخرین کارت سال UFC بود ولی خیلی کارت جذابی بود. حالا توی این ویدیو در مورد تموم فایت های صحبت میکنم. بعد از اونم میخواستم در مورد دو تا فایت خیلی جذابی که دیروز اعلام شدن صحبت کنم. فایت اسرائیل آدسانیا و نصرالدین ایماووف و فایت شاراماگامدوف و MVP یا همون مایکل ونام پیج. این دو تا فایت قراره توی شهر ریاض عربستان برگزار بشن و فایت آدسانیا و ایماووف هم که دیگه مین ایونتشه حدود 2 ماه دیگه. حالا در مورد این دوتا فایت هم صحبت میکنم ولی خب همونجوری که گفتم اول از کارت امروز صحبت میکنیم، کارت باکلی و کاوینگتون. بچه تا فراموش نکردم ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنید. دمتون واقعا گرم. مرسی به خاطر حمایتتون. آقا بریم شروع کنیم. بچه توی اون ویدیوی قبلی هم شانس بیشتر رو میدادیم به واکین باکلی. چرا؟ چون که فایتر جوونتریه و همونجوری که تو ویدیوی قبلی میگفتم آقا این 5 تا برد پشت سر هم داشت، روی دور برد بود و فایت قبلیش هم خیلی قاطعانه اومد استیون تامسون رو ناکوت کرد به نظر من و همینجوری بهتر و بهتر شده. از طرفی دیگه کاوینگتون توی عملکرد قبلیش مقابل لیون ادوارز خیلی عملکرد ضعیفی داشت. اصلا کاوینگتون خودش نبود. حالا ما واقعا نمیدونستیم که آیا واقعا پاش توی اون فایت شکسته بود یا کلا افت کرده. ولی خب توی این فایت نشون داد که خدایش فایتر سختیه. ولی خب ببین بچه‌ها، الان دیگه نسل جدید وارد شده. خب هر 7-8 سال یه بار یه دفعه از این اتفاقا میفته. همون کاری که کوبی کاوینگتون و کامارو عثمان با اون نسل قدیمی همون کاری که با اونا انجام دادن، الان باکلی و نسل جدید هم داره سر خودشون میارن. کاوینگتون و عثمان و اینا اگر درست یادتون باشه مثلا اون نسل قدیمی و یه جورایی جارو کردن رفتن بیرون. کسایی مثل تایرون وودلی، رابی لالر، خورخ ماسویدال، اینا همه از اون فایترهای قدیمی بودن. خب حالا ماسویدال حالا هنوزم خوب بود ولی خب دیگه بعد از عثمان دیگه خیلی دیگه افت کرد بعد از اون ناکوتی که شد مقابل عثمان. ولی خب الان هم شما میبینید که همین کاری که اینا با اونا انجام دادن، الان باکلی و شفقت رحمانوف و ایانگری و جک دلا مادالنا داره با خودشون انجام میدن. الان این نسل جدید وارد شده. خب و یکی مثل شان بریدی البته. و کاوینگتون میتونست این فایتو ببره به نظر من. یعنی داور همونجوری که دیدین، بزنین اول یه مقدار در مورد فایتشون صحبت کنم. خب همه دیدین دیگه توی راند 1 باکلی خیلی خوب بود، حتی میتونست فایتو تموم کنه. آخر راند 1 علاوه بر این که ابروی یا اون بالای پلک کاوینگتون رو با یه ضربه وا کرده بود و همینجوری داشت خون میریخت پایین، تو راند 1 این اتفاق افتاد. آخر راند 1 اصلا یه جا کاوینگتون رو ناک داون کرد، یعنی کاوینگتون خورد زمین و دیگه به قول خودشون saved by the bell، یعنی اون زنگ پایان بود که اومد کاوینگتون رو نجات داد. ولی خب اینو بذار اینجا بهتون بگم. ببین بچه‌ها، باکلی همونجوری که تو ویدیو قبلی گفتم خیلی اکسپلوسیو، خیلی فایتر انفجاریه، خیلی ماهیچه‌ایه و یه جورایی گفتم منو یاد یو رومرو میندازه و وقتی که اینجوری یهویی حمله میکنه به حریفاش امکان داره بزنه ناکوتشون کنه و همین کار همونجوری که گفتم با استیون تامسون انجام داد. و منظورم میخوام به چی برسم؟ این خیلی ماهیچه‌ایه. توی راند 1 همیشه باکلی خیلی خوبه. خب اینجوری هم نیست که خیلی خسته بشه تو راندای بعدی ها. ولی خب همون حرفی که دانا وایت زد، رئیس UFC، اومد بعد از فایت اومد گفت که من دوست داشتم ببینم بعد از 5 راند چی میشد. خیلی حرف قشنگی زد. چون ببینین کاوینگتون درسته که راند 1 رو باخت، راند 2 و 3 هم شاید حتی باخت، ولی
باکلی هم داشت خسته میشد. راند 4 اگر راند 4 بیشتر خسته میشد و کوینگتون دوباره زیرگیری میکرد، خاکش میکرد، از اون بالا یکم خون میمالون تو صورتش. میدونی همون کارهایی که بعضیا انجام میدن. تا حالا بارها اتفاق افتاده که مثلا یه مثال براتون بزنم، حالا شاید خیلی اون فایت رو ندیده باشن، ولی خب حالا شاید یه عده دیده باشن. یه فایت قدیمی الکس اولیویرا، اون کابوی برزیلیه که دیگه مبارزه نمیکنه، با گانی نلسون یا همون گونار نلسون ایسلندی. گونار نلسون قشنگ اینجا پیشونیش یه جا زیر ابروش قشنگ پاره شده بود، خون داشت میریخت و اون الکس اولیویرا خیلی اونو تو دردسر انداخته بود. ولی یه جا گونار نلسون زیرگیری کرد، بعد توی گارد الکس اولیویرا بود، بعد از بالا اینجوری صورتشو اینجوری روی صورت اولیویرا گرفته بود از قصد، بعد خون همینجوری میریخت تو چش الکس اولیویرا. الکس اولیویرا قشنگ کور شد، دیگه نمیدید، اینجوری چشاشو بست، بعد از اون بالا 4-5 تا اورنج محکم بوم بوم اصلا زد سر و صورت و ابروی الکس اولیویرا. همونجا باخت اصلا الکس اولیویرا، تیکه پارش کرد. از اون خون خودش استفاده کرد واسه کور کردن حریفش. من نمیگم این کار خوبیه ولی خب بعضیا انجام میدن، بعضیا از این مثل یه تاکتیک استفاده میکنن. کوینگتون من گفتم اگر این کارو انجام بده باکلیو شکست میده. نمیدونم چرا اینجوری نکرد، نمیدونم چرا بیشتر خون نمالید تو صورتش. و چیزی که اینجا میخوام بگم اینه، توی راند 3 حتی توی راند 2 هم یکم خستش کرده بود. اگر فایت ادامه پیدا میکرد جالب میشد. درست ابروی کوینگتون اینجا یه مقدار پاره شد، مثلا اینجا عکسش هم آماده نکردم آخه. حالا من این عکس رو آوردم، امیدوارم اینجا یوتیوب گیر نده. ولی خب به این مصدومیت خیلی بدی بود، خیلی جای بدی بود، یعنی قشنگ بالای چشش بود، همینجوری خون میریخت پایین. اینو متوجهم. خیلی هم بذارید حالا عکس رو عوض کنم، دوباره بریم همینجا، برگردیم ادامه بدیم. ببین بچه همونجوری که دیدین مصدومیت بدی بود، ولی من از این بدترم خداییش دیدم. و رئیس UFC یا همون مدیر عامل UFC آقای دینا وایت بعد از مصاحبات بعد از مسابقه اومد تو مصاحبات اومد گفت که اگر تو لاس وگاس بود این ادامه پیدا میکرد. درسته، به نظر من واقعا من حرفشو قبول میکنم، چون که توی اونجا بین خب هر ایالتی قوانین خاص خودشو داره. الان مثلا اینجا دیدم یه دکتر دیگه ای هم حتی بود، اون دکتر رو من تا به حال ندیده بودم توی UFC. اون زنه اومد نگاه کرد، بعد گفت که نه. ببینین وقتی که داور اونجا فایتو متوقف کرد، آقای دن مارگلیاتا، اون گنده کچله، اون بعضی وقتا یه تصمیمای عجیب غریبی میگیره. البته خب خیلی ببین اینقدر خون بود که نمیتونست، داورم نمیتونست درست تشخیص بده. کار داور اینه که اونجا بیاد از فایترها حفاظت کنه و مواظب فایترها باشه بلایی سرشون نیاد. یعنی از اون لحاظ اومد تصمیم درستی گرفت، ولی من بیشتر احساس میکنم اون خون بیش از اندازه بود که اینو یه مقدار گول زد. ولی خب وقتی که مثلا اینجوری پاکش میکردن، اگر قشنگ کورش کرده بود، مثلا اینجوری باد کرده بود چشش دیگه نمیدید، اونو کامل متوجهم. ولی خب اینا حالا به خاطر اون خونریزی و اینا دیگه اومدن فایتو متوقف کردن. یعنی من مصدومیت‌های بدتری هم دیدم توی این داستانا، یعنی از این اتفاق بیفته ادامه پیدا کرده. ولی خب به هر حال فایتو متوقف کردن. همونجوری که دیدین کوبی کوینگتون هم دلش می‌خواست ادامه بده ولی خب دیگه من نمیدونم، چه هر موقع یه کاری میکنم یه شست اینجوری میاد بالا، نمیدونم چه حرکتی دارم انجام میدم اینجوری یه شستی بهم نشون میده. به هر حال آقا کوینگتون باخت. من دلم میخواست ادامه داشت، چون که میدونی این برد قشنگ و هم واسه باکلی خراب کردن. یعنی یه علامت سوالی باقی موند. متوجهین؟ اگر باکلی میومد درست حسابی کوینگتون رو تموم میکرد، یا حالا از طریق نوکوت فنی، این نوکوت فنی حساب شد رو کاغذ،
ولی همونجور که دیدین داور بود که فایتو متوقف کرد. دکتر اومد داخل، اون پزشک فایتا بود که این فایتو متوقف کرد. گفت آقای دیگه خونریزی و میاد تو چشش و اینا، متوقف کردن فایتو. به هر حال یه برد خیلی قشنگ. میگم مطمئنم باکلی دلش میخواست با یه نوکوتی ببره یا با یه فینیش درست حسابی ببره، ولی الان نوشته دکتر استاپج، توقف داور. از اون طرف هم الان کاوینگتون مثلا میاد میگه که من میتونستم ادامه بدم، ولی خب داور فایتو متوقف کرد. از این لحاظ من خیلی خوشحال نشدم. ولی خب حالا اینا رو بذاریم کنار. کاوینگتون که اصلا وقتی که داشت وارد میشد، یکی چهل سانن باش بود، یکی هالک هوگن. هالک هوگن اون یکی از اون ستاره‌های معروف کشتی کج، اون باش وارد شد، پرچم آمریکا رو گرفته بودن و اینا. صحنه جالبی بود. ولی خب دیگه آقا کاوینگتون دیگه تمومه دیگه آقا. یعنی میتونه خیلیا رو ببره ها، میتونه خیلیا رو ببره، ولی این فایترهای جدیدی که اومدن این دیگه نمیتونه از پس اونا بر بیاد. الان 36 سالشه. هیچ فایتری تا ابد توی تاپ نیست. کسایی مثل حبیب نورماگومدوف میدونستن چرا، یا جورج سمپیر کی باید برن کنار، میدونستن. اما حرف حبیب نورماگومدوف میگفت اون شیرای گرسنه پشت ما هستن که اگر ما یک لحظه غفلت کنیم کله که ما رو میکنن. اومد اونجا توی اوج خدافزی که رفت کنار. شما نمیتونید تا هر سنی همینجوری بیاین و اینو. آدم تا یه جایی تو اوجه همینجوری میاد بالا میاد بالا میاد بالا دیگه. الان مثلا کاوینگتون الان رو دور افته، تو سراشیبیه، سرازیریه. و آره این رفت کنار. باکلی هم از اون طرف فایتر خوبیه ولی خب کاردیوش یه مقدار، کاردیو و تیک داون دیفنسش یه مقدار ساسپکته و یه مقدار مشکوکه. میتونه خیلی ها رو بزنه، ولی خب اینجوری نیست که مثلا بگیم میتونه واسه خیلی هاشون مشکل ساز بشه. الان همین باکلی که شما اینجا میبینین بزن اینجا الان ربطی به این فایت نداره، ولی همونجوری که گفتم قبلا توی میان وزن مبارزه کرده، چون که این فایت توی دسته ولترویت یا اون فوق سبک وزن بود. توی کلاس وزنی 77 کیلو قبلا توی 84 کیلو مبارزه میکرد. قدش هم کوتاست. چرا اون عکسو بهتون نشون دادم، عکس آدستانیا رو؟ چون که قبلا با این ایماوو مبارزه کرده. ایماوو نزدیک بود بزنه. ایماوو به زور اومد باکلیو زد. نفسش از ایماوو بهتر بود. اینجوری بهتون میگم، یعنی خودم کف کرده بودم داشتم میدیدم. اما تو فرانسه تو خونه ایماوو باش مبارزه کرد. توی راند 3 دیگه ایماوو داشت کم می آورد. یعنی من اونجا تعجب کردم. باکلی گفتم چه نفسش خوبه. من فکر می‌کردم یه مقدار کاردیوی نسبتا ضعیفی داشته باشه، ولی از ایماوو بهتر بود. حالا اونجا وزن خیلی زیادی هم کم نمی‌کرد. شاید حالا اونم یه ربطی داشت به این داستان. ولی بزن ببینم بگیم با کی مبارزه کنه الان. اگر مثلا قرار مبارزه کنه بگیم با کی مبارزه میکنه باکلی. آها اینو بذار بگم. من گفتم آقا اگر یکی از اینا بیاد یه عملکرد قاطعانه داشته باشه، شاید بیاد تایتل شات از چنگ رحمانوف در بیاره. و اگر رحمانوف هم ربات پاش پاره شده باشه شاید چند ماه بیرون باشه. بلال محمد الان دیگه به زودی برمیگرده و شاید دوست داشته باشه با یه حریفی همین الان فایتش رو ست کنن. اگر ببینه رحمانوف 5 ماه بیرونه، نمیشه نیم سال بیرون که میگه آقا نفر بعدی کیه. اونجاست که یکی از اینا میتونست بیاد جانشین رحمانوف بشه. حالا بعضیا میگن آقا یکی از بچه‌ها بود، من دیدم تو اینستاگرام بعضیا نوشتن عثمان چی، گری چی، ادواردز چی. عثمان 3 تا باخت پشت سر هم داره. 3 تا باخت پشت سر هم داره. ستاره بزرگی هست اونجا، ولی خب بازم 3 تا باخت پشت سر هم داره. و ادواردز هم که فایت قبلیش به بلال محمد باخت، اونم اصلا به نظر من لایق تایتل شات نیست. یعنی مثل قهرمان هم خیلی شاخ غول و نشکست.
ایانگری هم که فایت قبلیش باخت به شفقت، یعنی اصلا به هیچ کدومشون به نظر من شما نمیتونید تایتل شات بدین. شاید عثمان که اونم دیگه خیلی پارتی بازی میشه، خیلی. و اینجا چرا میگم شاید؟ چون که این خاک بر سر اومد اصلا شانسشو خراب کرد. باکلی دیگه خلایق هرچه لایق، اگر تو نمیخوای سر کمربند مبارزه کنی دیگه دیگه ما دیگه نمیتونیم بیایم مجبورت کنیم که. باکلی یا مشکلی که داره، میشه گفت یکی از بزرگترین نکات ضعف باکلی دهنشو باید ببنده، اینقدر حرف نزنه همینجوری. به قول شان استریکلند میگفت که خواکین باکلی خیلی بچه بالیه، ولی وقتی که دوربین میاد روش اصلا آدم میخواد بزنه تو ملاجش، اصلا میگه بابا خفه شو، اینقدر حرف الکی نزن. خیلی حرف میزنه. مثلا بعد از این که اومده بود روزی بوه و شکست داده بود تو خونه خودش بلنگو رو دادن دستش، الان اونجا مثلا باید میومد یکی رو چالش میکرد. کیو میاد چالش میکنه؟ کانر مگرگور. کانر آیا اونجا تو اکتاگون جا مسخره بازیه؟ تو یه شانسی گیرت اومده، بلنگو دستت، همه دنیا دارن نگات میکنن. کانر اولاغ، معذرت میخوام، کانر میاد با تو بازی میکنه، با تو مبارزه میکنه. آخه تو کی؟ چرا شانس تو اونجا خراب میکنی؟ مثلا یه چیزی اصلا شانسشو حروم کرد اونجا. کانر قراره بیاد با چندلر مبارزه کنه، 2 سال چندلر رو الاف کرده، تازه چندلر هم نشه 1000 تا ستاره بزرگتر از تو هست. تو کی؟ میفهمی چی میگم؟ توی اکتاگون اونجا بزرگترین شانس شماست که فایت بعدیتون رو یه جورایی ردیف کنین، فایت بعدیتون رو پروموت کنین، نه که بیاین اونجا مسخره بازی را بندازین. هر موقع دوربین اومده روی مایکل چندلر یه پروموی جدیدی درست کرده لعنتی. اومد کانر رو چالش کرد، بعدن فایتش با کانر ست شد، حالا درست انجام نشد، ولی هر موقع داشتن در مورد اون، یعنی اون مصاحبهش توی اکتاگون یکی از اون چیزایی بود که باعث شد اون فایت کانر رو شاید بهش بدن. حالا درسته میگم نرسیدن به فایت، ولی خب این کار رو انجام داد. هر موقع دوربین میاد روی مایکل چندلر یه چیزی میگه و سعی میکنه از اون نهایت استفاده رو کنه. این باکلی خیلی گیج تشریف داره. اول اومد اونجا گفت که کانر، بعد دنیل کورمیر ازش ناراحت شد، چی میگی کانر چیه مشتی؟ بعد اومد استیون تامسون رو زد، بعد از فایتش با استیون تامسون اومد کامارو عثمان رو چالش کرد. خیلی چالش قشنگی بود. الان اینجا تو اومدی کاوینگتون رو زدی، قهرمان سابق رو زدی، حالا قهرمان موقت سابق، چون یه زمانی قهرمان موقت بود. این من رابی لاله رو زد، قهرمان موقت شد کاوینگتون. اونجا باید بیا بگی بلال من هستم داش، من هستم، اگر اون چیزه من هستم. اومده اونجا داره لوس بازی را میندازه دوباره، نمیدونم، اومد با جمعیت سوال و جواب را انداخت. من 3 تا اسم میگم، هر کی به نظرتون حریف مناسبی بود واسه من بیشتر سر و صدا کنید. اومد گفت که حریف اول کی بود اسم برد، 3 تا اسم اومد گفت ادواردز، گفت لیون ادواردز، هیچ کی سر و صدا نکرد. بعد من گفت که عثمان، همه مردم صداشون رفت بالا، هی. بعد من گفت که بلال، اونم صداشون رفت بالا، ولی خب به اندازه عثمان نه. چون که ببینین من به عنوان یه هوادار دلم میخواد عثمان رو ببینم با این. عثمان به نظر من اینو میزنه، به نظر من اینو میزنه. از من میپرسین، ولی حالا شاید هم اشتباه کنم، شاید هم میبره، ولی خب من شانس بیشتر میدم به عثمان حقیقت. اگر بازی کنن و شانس بیشتر میدم به اون. ولی دیوانه، تو الان وقتشه بری بلال رو چالش کنی، میری به مردم آلترناتیو میدی، من با کی مبارزه نکنم، چرا دارید چند تا گزینه میدی به این اون؟ بابا برو اونو چالش کن دیوانه. خیلی خیلی خنگ بازی رو انداخت، خیلی خنگ بازی رو انداخت، اصلا رفت رو مخم قشنگ این واکین باکلی. اصلا حقشه بهش تایتل شات ندن. بابا شما اونجا باید سر و صدا کنین. خیلی خنگ بازی رو انداخت. به هر حال
شانس بیاره شاید میام بهش تایتل شات بدم، ولی خب این به خاطر این اونجا اومدم گفتم شاید تایتل شات رو بدم به عثمان، چون که این خنگ بازی رو انداخت. یو اف سی میبینه وقتی که این خودش نمیخواد، باید اونجا بیایم بگین، بعد سر و صدا رو بندازین. نمیدونم، میام، میخوام، نه شاید فلان، این بهتون نمیدن. بیایم بچه خوب را بندازین، مثل بنیل داریوش باشین، با سیاست حرکت نکنین، بهتون هیچی نمیدن. تو یو اف سی آدم باید سر و صدا کنه. خیلی ها صداشون در میاد. بعضی وقتا هم دیگه شانسیه، مثلا یه جای آدم قحطیه تو اون کلاس وزنی، میان بهتون تایتل شات میدن، مثل دسته فلای ویت که الان کانتندر بعدیش هم مشخص شد مانل کپ. عجب عملکردی داشت مانل کپ. دیدین اونجا آدم قحطی از قحطی بودن فایتر رفتن یکی از تو رایزین آوردن که بهش تایتل شات دادن، مگر اینکه اونجوری باشه بیان به یکی تایتل شات بدن. وگرنه توی یکی از اون کلاس‌های وزنی که یکی سابقه معذرت میخوام بد عنق ترین کلاس وزنی یو اف سی رو داشته تو این سالهای اخیر، همینجوری همه سر تایتل شات داشتن دعوا میکردن. اول عثمان بود همینجوری داشت حرف میزد که مثلا بیان بهش تایتل شات بدن با وودلی، بعد اومدن به اون دادن. بعد اصلا یه بساطی بوده تو دسته ولترویت تو این 10 سال اخیر رو بخوایم بگیم. و بعد از اینکه حالا وودلی اومده بود قهرمان شده بود و اینا، تو به اینور خیلی حرف میزن. کاوینگتون، عثمان، ماسویدال، میدونی همش کلکل و این چیزا بوده. بعد تو میای اونجا شانس تو اینجوری از دست میدی. من به خاطر همین از خیلی شاکی شدم اونجا. آقا این از این. کاوینگتون هم که در حالت عادی سالی یه بار میاد، الان هم اگر بازنشست نشه میره تا یه سال دیگه خودشو دوباره بسازه. به راحتی کاوینگتون نمیاد با این فایترهای گشنه جوون مبارزه کنه. این یکی رو دیگه فکر میکنم مجبورش کرده بودن دیگه بیاد مبارزه کنه، دیگه میخواست بیاد برگرده. بعد فکر میکنم خودش هم احساس میکرد که از لازم مچاپ فایت خوبی باشه واسش این باکلی. و آره آقا کاوینگتون در بهترین حالت هم تاپ 10، یه سال دیگه شاید بیاد. الان زوده بگم با کی، چون الان اصلا نمیخواد مبارزه کنه. میدونم دلش میخواد با پوریر، با کسایی که یواش یواش دارن از دور خارج میشن، کسایی که میتونه بزنه، وای میسه بیرون منتظر موقعیت مناسب، مثل این پلنگایی که کمین میکنن تا یه تومه قشنگی ببینه اون موقع مثلا میخواد بیاد. وگرنه الکی دیگه بیگودار باب نمیزنه کاوینگتون. این از کاوینگتون. باکلی هم که بردی، ولی خب بعدش گند زدی با اون چالش کردنت دیگه. هر کیو بهت دادن، احتمالاً شاید عثمانو بدن، عثمان هم بیاد اینجوری ارود رد میشه. آقا از اینا بگذریم. شاید هم حالا شانسی بیام بهش تایتل شات بدم، مثلا شفکت مصدوم بشه، میگم مصدوم باشه، مثلا اینجوری بیام بهش بدم. ولی خب من شانسش از دست داد. آقا حالا بریم در مورد فایت های بعدی هم صحبت کنیم. کاپ سوانسون مقابل بیلی کوارانتیلو. من تو ویدیو قبلی اومدم گفتم این یکم مثلا پوریر رو چند لول بیاریم پایینتر میشه کارانتیلو. منظورم سرسختیشه، نه اینکه سبک مبارزه، چون که اصلا زمین تا آسمون با پوریر فرق میکنه. این از اون فایترهای سرسختیه که کتک خور خیلی خوبیه. اصلا الان پشیمون شدم چرا گفتم پوریر. آقا این کتک خوره. بعضی وقتا هستن بعضیا رو کتک خوری فایتاشون رو میبرن، اینقدر میخورن و حریفشون خسته میشه دیگه. هرچی انرژی داره میذاره رو ناکوت کردن اینا، بعد خسته میشه، میبینم ناکوت نشدن، بعد دیگه خودشون خسته میشن، بعد این برمیگرده میاد فایتو میبره. اکثر فایتاش من دیدم اینجوری ببره. کاپ سوانسون هم بهتون گفتم یه زمانی یه فایتری بوده واسه خودش، یکی از اون فایترهای که تاپ فدرویت یو اف سی بوده، یا همون دسته پرورست. اما الان سنش یه مقدار رفته بالا، تحمل بدنش رفته پایین. هر آدم سنش میره بالاتر تحمل بدنش هم یه مقدار میره پایین دیگه، اون تحمل سابقو نداره، ضربه میخوره سریعتر گیج میشه. کاپ سوانسون تو جنگای زیادی بوده، اونایی که فایتو دیدن دیگه. این اصلا قشنگ تیکه پاره کرده بود این کارانتیلو رو، منتها این ناکوت نمیشد. بعد
رو سرسختیش هی برمیگشت، یه چند جا هم حالا کاب سانسون رو تو دردسر انداخت، ولی در نهایت توی راند سوم آقا بد ناکوتش کرد، بد ناکوتش کرد. اول فکر کنم یه ضربه چپ بهش زد، بعد یه اوورهند رایت محکم بوم قشنگ اینجوری قشنگ خورد رو فکش. ما بچه بودیم میگفتن دیگه، میگفتن آقا این قسمت یکی بزن تمام مغز آدم اینجوری تکون میخوره، هر چقدر اون طرف گنده باشه میفته پایین. ولی خب من دیدم که کسایی داریم با فک آهنین که هر ضربه هم بخورن نمیافتن. ولی خب آقا هر کسی یه طاقتی داره. سرسخت‌ترین فایترها رو من دیدم که یه زمانی دیگه سرسختیشون از بین بره. نیت دیاز اگر هنوز تو UFC بود در نهایت یکی میزد اونجوریش میکرد، ولی خب نیت دیاز استثناء آقا با اون فک آهنیش. به هر حال کورانتیلو یه ضربه راست محکم خورد آقا دیگه اونجا افتاد پایین. خیلی خوشحال شدم واسه کاب سوانسون. الان 41 سالشه و توی دسته‌های پایین‌تر هرچی سن ببینید تو کلاس وزنی بالاتر، چون که سرعتشون خیلی خیلی بالا نیست نسبت به اون وزنای پایین‌تر، اونایی که سنشون بالاتره میتونن مثلا تو 40 43 44 حالا اون سن هم میتونن بیا مبارزه کنن. ولی تو اون کلاس‌های وزنی پایین‌تر مثلا همین پرواز که کاب سوانسون توش مبارزه کرد، اونجا همسن کاب سوانسون آدم معمولا نمیبینه. خیلی خوشحال شدم واسه. ولی خب میخواد بیاد ادامه بده. من دوست داشتم حالا بازنشست بشه، ولی خب همه رابی لالر نیستند که با یه ناکوت خدافزی کنن. این خیلی ناکوت زیبایی داشت ولی خب خدافزی نکرد، احتمالاً دوباره برمیگرده و شاید ببازه. ببین چی میشه آقا. یه چیز اینجا بگم، یه زمانی کانر اینو مسخره میکرد وقتی که مثلا دوتاییشو مثلا 24 حالا این 24 5 نبود، ولی کانر مثلا میگفت این مثلا 30 سالشه شکل 50 ساله هست، اینجوری داشت اینو مسخره میکرد. ولی خب اینو خواستم اینجا بگم که کانر الان ببین به چه روزی افتاده، این هنوز داره مبارزه میکنه. فایتای قشنگی داشته کاپ سانسون. به هر حال آقا بریم سر فایت بعدی، مانل کپ و برونو سیلوا. خیلی فایت جالبی بود، خیلی فایت دیدنی بود. مانل کپ شده بود اندرسون سیلوای خروس، میگم خروس است، اندرسون سیلوای فلای ویتا یا همون مگس وزنا. من تو ویدیو قبلی یکم حمله کردم به این مانل کپ، گفتم آقا خیلی وقتا فایتاش سوت و کوره، وای میشه مقابل چی میگن مناسب ترین لحظه که مثلا حمله کنه، ولی شاید اون لحظه هرگز گیرش نیاد. ولی این فایت خیلی خوب بود. شاید به خاطر این بود که حریفش محمد مکایف نبود، چون که محمد مکایف همیشه فایتاش خسته کنندن و چون که همش زیرگیری میکنه چسبیده به به حریفاش همیشه میترسن یه مقدار هجومی مبارزه کنن، چون که میدونن اگر یه مقدار هجومی بشن محمد مکایف یه زیرگیری میگیره میچسبه بهشون تا آخر راند. و مانرکا وقتی که با مکایف مبارزه کرد یه مقدار از اون لحاظ احتیاط میکرد و اون فایتشون خیلی خسته کننده شد. ولی توی این یکی فایت خیلی فایت جذابی بود. توی راند سومم از طریق نوکوت فنی متوقفش کرد. اینم بگم که توی طول راند 2-3 تا ضربه محکم زد تو بیضه بند مانل کپ که اصلا مانل کپ دمش گرم هی اون برگشت نزدیک 3 بار ضربه زد بین پاهاش، ولی خب با وجود این بازم برگشت. برونو سیلوا اون فایتر تاپ نیست، ولی خب تاپه، متوجه این فایتر الکی نیست، فایتر خوبیه. مانل کپ این قشنگترین عملکردش بود تو یو اف سی، خداییش خیلی خوب بود. بعد از اینم من نمیتونم دیگه کسی دیگه ای رو ببینم با پانتوژا مبارزه کنه، مثلا این باید بشه حریف بعدی پانتوژا. نهمه خاک عالم بر سر تو. این مانل کپ ها من پارسال دقیقا 1 سال پیش گفتم این آخر امسال میاد قهرمان میشه. اگر تقصیر خودشه، مثلا بعضی وقتا سر وزن نمیرسه، نزدیک
10 ماه پیش با یه فایتی داشت با اسم پسره اینجا یادم رفت، ماتیوش. الان اینجا براتون پیدا میکنم، همینجا باید باشه. از اجازه بدین. ارسگم نه، کپ نه، الیوت، برونو سیلوا، چارلز جان. وایو اصلا از تاپ 15 افتاد بیرون یه زمانی. خدا اسم پسری یادم نره، به هر حال فرقی نمیکنه. نزدیک 10 ماه پیش یه فایتی داشت با اون، اگر مانل کپ میومد اون فایتو میبرد بهش تایتل شات میدادن، ولی سر وزن نرسید، فایتشون کنسل شد. متوجه چی میگم؟ اونجا شانسش رو خراب کرد، وگرنه میتونست اون پیش بینی درست از آب در بیاره. به هر حال مانل کپ الان دیگه میخوان تایتل شاتو بدن به کی؟ به برندون رویوال و برندون مورینو که نمیتونن بدن. اینا هر کدومشون 2-3 بار با این پانتوژا مبارزه کردن، باختن. البازی هم باخته، کای کار فرانس هم که ول معطله، تایرا هم که باخت به رویوال. اصلا کسی دیگه ای نیست، میدونین. باید یه جایی میشد مانل کپ، ولی خب نهمه. البته خب اینم بگم، یادتونه چند ماه پیش نفر دهم که استیو ارسگ بود و بهش تایتل شات دادن. یعنی من فکر نمی‌کنم خیلی اون رنکینگ خیلی اینجا واسهشون مشکل باشه. خیلی هم من فایت جالبی میشه مقابل پانتوژا و مانل کپ. فایت خیلی جذابی میشه، مطمئنم شما هم قبول دارین. کی دلش میخواد فایترهای دیگه رو ببینه دوباره؟ مثل یه فیلمیه که شما 10 دفعه قبلا دیدین، دوباره ما یه فیلم جدید میخوایم ببینیم، یه داستان جدید، یه فایت جدید. فایت جذابی هم میتونه بشه. به هر حال اینم از این فایت. آقا بریم سر فایت بعدی. ویتور پترینو مقابل داستین جاکوبی. بچه تا اینجا ویدیو نگاه کردین ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین. کسایی هم که واسه اولین بار دارن این ویدیو رو میبینن، بچه دمتون گرم، کانال رو سابسکرایب کنین. دمتون گرم. آقا ویتور پترینو بهتون گفتم که این یه جورایی یه استعداد بود، یه پراسپکت بود، بدون شکست بود، برزیلی بود و برزیلی هم خداییش لایت هیویتای خوبی داشتن توی اون دسته نیمه سنگین وزن. تو تاریخشون رو نگاه کنین و برزیلیا قشنگ مثل فوتباله این چیزشون، مبارزه کردنشون هم ام ام ایشون مثل فوتبالشونه. خیلی فایتر دارن و همشون هم خوب. خیلیا امید بسته بودن که آره ویتور پترینو هم مثل اون ستاره‌های بازنشسته لایت هیویت شاید برزیلی بشه، لیوتو ماشیدا، ویتور بلفورد، ژاکار سوزا، اندرسون سیلوا و خیلی های دیگه. میدونین ستاره‌های زیادی از برزیلیا دارن. بدون شکست وارد یو اف سی شد، با چند تا از این فایترهای یواش یواش اومدن گندش کنن مقابل کسایی که در اون حد متوسط بودن. خوب بود، خورد به انتونی اسمیت، لشکر سیاهی منطقه، به لشکر سیاهی باخت به انتونی اسمیت. بعد اومدن گفتن که آقا ربات پاش آسیب دیده بود، به خاطر اونجا زیرگیری کرد. بعد اونجا انتونی اسمیت گیوتین گرفت. این یکی فایت بچا چی بهتون گفتن تو ویدیو؟ گفتم آقا این داستین جاکوبی درسته 4 تا از 5 تا فایت آخرش باخت بوده، ولی دست کم نگیرینش، خیلی با تجربه است. تو گلوری هم حتی فکر کنم مبارزه کرد، گفتم با الکس پریرا و اینا، کیک بوکسر بوده. خلیل راونتری هم به نظر من زد، ولی خیلی فایت نزدیک بود با خلیل راونتری. داورا دادم به خلیل راونتری. متوجهین؟ یعنی میگم حتی اونم آدم میتونه بیاد در موردش بحث کنه، در مورد اون فایتش با خلیل راونتری، و آدم میتونه بیاد بگه که آقا این شاید داستین جاکوبی بود که اومد اون فایتو برد. بعدا هم دیدین که راونتری نزدیک بود، دیدین چجوری رفت با پریرا مبارزه کرد، الکس پریرا. به هر حال این فایت دو تا فایتر گنده، این خیلی گنده است. مثلا ویکتور پترینو که اصلا غول بیشا خودمه، نمیدونم چجوری هم وزن ایناست. یعنی سر وزن میرسه، ولی وقتی که آب بدنش برمیگرده اینجوری پف میکنه، وحشتناک، خیلی گنده است و فایتر خوبی ها. ولی دوتاییشون خیلی احترام داشتن واسه هم دیگه، میدونستن دوتاییشون قدرت ناکود دارن و اینا. ولی آقا به هر حال در نهایت توی راند سوم طرفدارا دوست داشتن یه ناکوت ببینن، همه داشتن هو میکشیدن بو. و فکر میکنم اونجا شاید ویتور پترینو چون که فایت قبلیشو باخته بود و
احساس میکنم دلش میخواست دوباره بیاد واقعا نشون بده که آقا من همون استعدادیم که فکر میکردیم. فایت قبلیمو الکی باختم. واقعا دلش میخواست این فایت رو تموم کنه. یه مقدار هجومی شد. آقا این از این فرصت استفاده کرد و اصلا عجله نکرد. موقعیت مناسب بوم زد، ناکوتش کرد. بعد ناکوتش کرد. یه جایی یاد ناکوت ماسویدال مینداخت وقتی که کاماروسمان ماسویدال رو ناکوت کرد. انداختش، وقتی هم که افتاد از بالا یه همرفیست دیگه قشنگ اونجا دیگه نشون ندادن. وقتی که میزنن پس کله که مجاز نیست. من اینو جدیدن فهمیدم اصلا تلویزیون یو اف سی دیگه نشون نمیده، یا همون کانال ESPN. به نظر من اون ضربه آخر قشنگ خورد پس کلش، خیلی بد بود. نشون ندادن تا جایی که من دیدم، نشون ندادن دوباره صحنه آهسته رو. ولی اصلا لزومی نداشت. اون ضربه اولی که خورد تو صورت ویتور پترینو با این هیکل و قد و قواره، اصلا یهویی اصلا انگار اصلا اینجوری اصلا تموم بیهوش شد. در جا اون ضربه‌ای که خود بیهوش افتاد پایین، اصلا مثل یه ساختمون بزرگ میرنبه میفته میریزه پایین و همونجوری. خیلی برد خوبی بود واسه داستین جاکوبی. خوشحال شدم واسش، دمش گرم. فایت بعدی ادریان یانز دانیل مارکوس. این رکورد بدون شکستش همچنان همینجوری ادامه داره. یانز گفتم آقا این اول هایپش بالا بود، بعد خورد به راب فانت اونجا، بد باخت. بعد از اون هم دیگه هی بالا پایین رفته. این فایت رو من راند یکو دیدم، بقیه‌شو فقط داشتم میشنویدم، داشتم یه کار دیگه انجام میدادم، درست حسابی ندیدم. ولی خب راند یک اصلا کامل مال دانیل مارکوس بود. به هر حال آقا این اومد با اسپلیت دیسیژن برد. آقا اینو درست حسابی ندیدم، مهم نیست. الان من میگم اینو ندیدم، بعضیو و وقتی همچین حرفی میذارم یه عده هستن میگه آقا ما اصلا اومده بودم اینجا همینو بشنوم، آقا چرا در مورد یانز صحبت نکردی؟ آقا من اومده بودم اینجا فقط می‌خواستم در مورد فایت یانز و دانیل مارکوس بشنوم. آقا حالا در مورد این نمیخوام صحبت کنم، اصلا نیدمش، دارم میگم دیگه. شما بقیه حرفامو بچسبین. ناوایو استرلینگ و توکوس. این استرلینگ هم تیمی اسرائیل آدسانیا ایناست، نیوزیلندی قیافه خطری، نمیدونم 5 تا برد بدون شکست. گفتیم الان تیکه پاره میکنه. هیچ، اصلا یه لشکر سیاهی توپل اینجوری گذاشته بودن جلوش که فقط بیاد بزنه و به جمع آرتیستا بپیونده. خاک بر سرت که نتونستی اینو چیز کنی، ناکوت کنی، تمومش کنی. اصلا خراب شده بود. توکوس اینا کجا پیداش کردن یارو؟ اصلا خیلی فاجعه بود این فایت. اصلا نمیخوام در موردش صحبت. خیلی فایت، یکی از بدترین فایت‌های کارت بود. خیلی من فینیش میخواستم ببینم. شاید هم دیگه اینقدر ناکوت دیده بودیم توی این کارت که انتظار داشتیم هم تیمی آدسانیا که این همه فینیش داره، کیک بوکسر بوده، باید بیاد حریفش رو تموم کنه. یه طعمه، یه قربانی گذاشته بودن جلوت که بیای بزنی، نتونستی. حالا شاید بعدن یکی دیگر بزن. اینم خیلی تابلو بود. اصلا نمیخوام در مورد این فایت صحبت کنم. اون یکی وای فایت مایکل جانسون و عثمان آزاییتار. بچه مایکل جانسون اومد برد، عجب ناکوتی، یعنی بد آزاییتار رو ناکوت کرد. آزاییتار 3 تا ناکوت وحشتناک شده تو 3 تا فایت آخرش، ولی جانسون زدش، ناکوتش کرد. بعد مثل ماسویدال و بنسکرن بود، ماسویدال زد بنسکرن رو ناکوت کرد، بعد 2-3 تا ضربه محکم دیگه هم بهش زد. یعنی این آزاییتار رو ناکوت، اصلا آزاییتار تو هوا ناکوت بود، خورد زمین، 2-3 تا مشت محکم دیگه هم زد به آزاییتار. ببینین مایکل جانسون، من فکر کنم همه از بردش خوشحال شده بودن. بعدش اومد گفت که آقا من نزدیک 10 سال 12-13 سال دارم تو یو اف سی مبارزه میکنم، اینجا خونه منه، هنوز میخوام ادامه بدم، بازنشست نمیشم و رو من حساب کنین اینا. همونجوری که بهتون گفتم تو ویدیو قبلی، این با رضا مددی مبارزه کرده، با حبیب مبارزه کرده، با خیلی مبارزه کرده. خب و
با جاستین گیچی مبارزه کرده، خیلی فایتش با جاستین گیچی دیدنی بود. درسته خیلی باخت داره ولی من همیشه خوشم اومده ازش. وقتی هم که اومده بودن استکهلم با رضا مددی مبارزه داشت و کامارو عثمان تو کورنرش بود، یادم میاد دقیقاً خنده‌دار بود. رضا مددی رفته بود تو چش این، بعد کامارو عثمان شاکی شده بود. اون موقع اصلا کامارو عثمان اصلا معروف نبود، اصلا فکر نمی‌کنم یه فایت هم تو یو اف سی هم فکر نمی‌کنم انجام داده بود اون موقع، ولی من قیافش یادمه. کامارو عثمان هنوز وارد یو اف سی نشده بود اون موقع. تو تیم جانسون شما فکرش بکنید از اون موقع تا حالا تو یو اف سیه. من دارم اینو بهتون میگم، از اون موقع تا حالا تو یو اف سیه. قبل از اینکه اصلا کامارو عثمان بیاد وارد بشه و اصلا یه اسمی واسه خودش درست کنه، معروف بشه، اصلا اون موقع جانسون معروف بود. به هر حال همه خوشحال بودن، بعدش حتی مایکل بیسپینگ هم خیلی خوشحال بود واسه مایکل جانسون. من گفتم الان مایکل بیسپینگ گریه نکنه، خیلی خیلی خوشحال بود اینا. و آره به این بچه‌ها، این آزاییتا هم بار کج به مقصد نمیرسد. اینو میتونم در مورد آزاییتا بگم، همیشه پارتی بازی و رفیق بازی و اینا جواب نمیده. شما یه جایی دیگه چی میشه، دستتون رو میشه. یه 4-5 این فایترها یه لول پایین رو گذاشتن جلوش، نوکوت میکرد و خوب بود و اینا، بعد یواش یواش گذاشت مقابل فایترهای تاپ. اینجا دیگه عیارش مشخص شد. مت فرولا نوکوتش کرد، پرادو نوکوتش کرد، جانسون بد نوکوتش کرد. و این میدونین دیگه، من در موردش تو ویدیو قبلی هم صحبت کردم یه مقدار. اینا رفیق علی عبدالعزیزن، اینا این میارشون داخل، میدونین پارتی بازی. این اصلا کاری که یه زمانی انجام داد توی فایت آیلند، دوستانی که چند سال کانال منو دنبال میکنن میدونن، من اینو قبلا در موردش صحبت کردم. اون موقع که همه جا قرنطینه بود، کرونا اومده بود، تو جزیره فایت تو ابوظبی، تو جزیره یاس یه زونی درست کرده بودن، بهش گفتن گرین زون، منطقه سبز. همه رو آزمایش کرونا میگرفتن، هر کی سالم بود وارد میکردن. بعد تموم فایترها رو تست کردن، همه تو هتل قرنطینه. یکی از این رفیقای این آقا کماندویی وارد میشه با یه کیفی، خدا میدونه تو اون کیف چی بوده، خودش بعدا میگه تو سیب زمینی بود. ببین دیگه چقدر پررو که داره اینجوری میاد میگه، اصلا یه چیزی هم حالا طلبکاره. اومده سلامتی همه رو به خطر انداخته. حالا من از این آدمایی نیستم که وای سلامتی همه به از این سوسول بازی ها من را نمیندازم، ولی خب ببین بچه‌ها، امکان داشت اگر مثلا میفهمیدن دوباره همه فایترها رو بیان ازشون یه چیزی هول بدن تو دماغشون. اگه من اونجا فایتر بودم خب اصلا داغون میشد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یکی از رفیقای پریود داخل رفته بود تو هتل، رفیقش با یه کیفی وارد شده بود، کماندویی از رو بالکونا اینجوری رفته بود بالا، بعد یه جایی دیگه میخواست وارد شه و اینا، بعد گرفته بودنشون. آقا اینو از یو اف سی انداختن بیرون. اصلا دوناوای شاکی شده بود از این که تموم ایونت و همه کارتو خراب، یعنی به خطر انداخت و هیچی دیگه عمرن وارد یو اف سی بشه. بعد چند ماه دوباره وارد یو اف سی شد. چرا؟ چون رفیق دارن دیگه. علی عبدالعزیز رفیقشونه، پارتی بازی، همونجوری که بهتون گفتم اینا هم داستانای زیادی ازشون شنیدم، خلاف و خلافکاری، چیزایی که میگن تو اینا. تو الان که نمیدونم تو مراکش یا چیه، ولی خب این تو آلمان بزرگ شده، تو آلمان خودشو داشتش معروفه اینجوری که شنیدم. و همیشه اینجوری جلو صورت حریفاشون اینجوری دعا میخونن، مثل این جلادا، ادای این جلادا رو در میارن که مثلا دعا میخونن اول واسط، بعدن کلکتو میکنن، لا حول ولا قوت، اینجوری میکنن. اینم زدش. این ببین چوب خدا صدا نداره. به هر حال حالا اینم میدونم برمیگره، این همش درسه واسه آدم. ولی خب خوشحال شدم، به هر حال من خوشحال شدم ما که جانسون اومد برد. بریم سر فایت بعدی، جوئل آلوارز. آها اینم نگفتم، ما که جانسون
بعد از فایت اومد مایکل چندلر رو چالش کرد. آخ بچه باتری داره تموم میشه. آره گفتم چون من نمیتونم این ویدیو رو ادیت کنم، گفتم خیلی سریع این ویدیو رو آپلود کنم و که حالا شما هم یه مقدار یه چیزی داشته باشین گوش کنین بچه‌ها. به هر حال گفتم دیگه این اومد بعد از فایت من مایکل چندلر رو چالش کرد. جالبیش همین که دوتایشون هم تیمی ان. گفت آره رفیقم و اینا. ولی خب آخر سر اومد گفت هر کیو بهم دادین دیگه. به غیر از مایکل چندلر کیو چالش کرد یادم نیست، ولی به هر حال مایکل جانسون هر کیو بهش بدن. یکی دیگه اومد گفت خدا یاد رفت دن هوکر بود. نه دن هوکر که بهش نمیدن دن هوکر. به هر حال درسته که تو رنکینگ بابی گرین بود. ببخشید بابی گرین بود. فایت با بابی گرین بال میشه. بدم نمیاد. آقا بریم سر فایت بعدی. جوئل آلوارز مقابل دراکارکیلوس. دراکارکیلوس بیچاره میگفتم آقا داشش بد چاقو خورده بود، یعنی یکی داشش رو بد چاقو زده بود. بیچاره هزار تا مشکل داشت و اینا. ولی این جوئل آلوارز بهتون گفتم این یکی از اون استعداداست. درسته شکستش مقابل آرمان ساروکیان بود، فکر کنم یه شکست بیشتر نداشته باشه توی یو اف سی. ولی خب ساروکیان الان داره سر کمربند مبارزه میکنه. فایتر خیلی خوبیه، دراز، تکنیکی، سابمیشن زیاد داره، سر و پا خیلی خوبه، وحشتناک بود. سر و پا از همون اول فایت واضح آدم میتونست ببینه که دراکارکیلوس حریفش نمیشد. یه زیرگیری کرد، خاکش کرد، این دوباره بلند شد، یه چند دقیقه داشت کنترلش میکرد، بلند شد، در نهایت دوباره یه مقدار ایستاده با هم دیگه مبارزه کردن که اونجا جوئل آلوارز چند تا ضربه بهش زد، این گیج شد، عقب داشت میخورد پایین، این سری پرید. خیلی جالب اومد اول گیوتین بگیره، گیوتینش رو نصف نیمه گرفت و اینجوری گردنش زیر دستش بود، همزمان داشت میزد بوم بوم بوم. بیچاره اصلا تو همون حالت گیوتینی بیهوش شده بود. دراکارکیلوس برد خیلی خوبی آورد جوئل آلوارز. میرم تو رنکینگ ها که هنوز وارد نشده، ولی بدم نمیاد وارد رنکینگ ها بشه. دوست دارم وارد رنکینگ ها بشه. ما یکی مثل اینو احتیاج داشتیم آقا. بد نیستیم بیاد وارد شه. بیاد نمیدونم مقابل بگیم کی، هر کسی هم بهش نمیدن، چون که میخوان گندش کنن. مطمئنم واسه مارکت اسپانیا احتیاجش دارن. اگر بنیلاریوش فایت نداشت میگفتم باور کنید، میگفتم بنیلاریوش میره باش مبارزه میکنه. ولی من شنیدم رافائل فیزیه و گمرات هم اینجوری که میگم با هم دیگه مبارزه دارن، ولی به نظر من باید بیان بشه حریف تاپی بدن به زودی. خوبه. شان وودسن مقابل فرناندو پادیلا. بهتون گفتم این شان وودسن خیلی قیافش عجیب غریبه، یعنی دستا دراز، پا دراز، پروزنه، ولی قدش نزدیک 2 متر فکر کنم باشه. پوست و استخونه. یعنی تو اون کلاس وزنی 66 کیلو این چجوری 66 کیلوه من موندم. این میگم پوست و استخون، فقط استخوناش 66 کیلوه، دراز اینجوری، ولی خیلی چهره غلط اندازی داره. خیلی فکر میکنن شاید خیلی قوی نباشه، ولی هم قدرت نوکوت داره و خیلی هم شکست داده، یعنی آدم تعجب میکنه. این پادیلا هم بیچاره فایتر بدی نبود، خیلی هجومی بود اول فایت پادیلا، ولی در نهایت آخرای راند یک ببین این یواش یواش فایتو تو دست گرفت و یه کامبینیشن دو مشتی، یه چپ یه راست، بوم، بعد نوکوت کرد فرناندو پادیلا رو. چند تا نوکوت وحشتناک داشتیم. یکی این فایت شان وودسون و پادیلا، این حالا حساب نمی‌کنم. جوئل آلوارزو نوکوتایی که یعنی واقعا بیهوش شدن، شان وودسون و پادیلا، جانسون و آزایتار و داستین جاکوبی و پترینو، این سه تا وحشتناک بودن. جالبیش اصلا به این بیچاره هیچ بونوسی ندادن، جایزه ندادن به شان وودسون.
الان درست یادم نیست دقیقاً به کیا بونوس دادم، میتونم برم نگاه کنم الان. و همونجوری که میبینین جاکوبی یه بونوس کرد $50,000. او جانسون نمیشد دیگه بهش $50,000 رو ندن دیگه بابا. یه فایتر بدبخت زحمتکش که این همه زحمت کشید تو یو اف سی و خودش هم نوکوت شده 10 بار، آدم بهش $50,000 داد. نوش جان، نوش جانت. خیلی چیز خوبی بود. این $50,000، این هم $50,000 جاکوبی. و فایت آف د نایت هم که شد فایت سوانسون و کورانتیلو. چرا فایت آف د نایت؟ به نظر من آره فایت آف د نایت فایت خیلی خوبی بود، ولی به اینا هم نفری $50,000 دادن. به نظر من بعضی وقتا یو اف سی و دانا وایت خیلی دست و دل بازی را میندازه. کاش که این دفعه هم به بقیه هم یه مقدار بیشتر میدادن. به هر حال مطمئنم دانا وایت به خیلیاشون پشت صحنه اضافه میده، خیلی وقتا نمیگه. اینم خیلی فایت خوبی بود. همونجوری که گفتم شان وودسون در نهایت اومد برد. فلیپ لیما که اصلا وحشتناک، یه استعداده، خیلی خوشم اومد ازش. این فایت مثل فایت قبلی خیلی شاید دیدنی نبود، ولی پختگی نشون داد. فایتر خیلی خوبیه، خیلی فایتر خوبیه. پروزن مطمئنم تو بنتم ویت هم خیلی میتونه خوب باشه. این میاد در نهایت، مطمئن باشه این میاد. قهرمان اکتاگون بوده تو تیم آل استارز سوئد. محمد بابا دیوند اونجا بود. محمد بابا دیوند رو خیلی دارن فراموش میکنن. خیلی بچه‌ها دارن مثلا میگن آقا این ایرانی اونجاست، اون ایرانی اونجاست. محمد بابا دیوند تو کورنر اوزدمیره، تو کورنر اینم نبود، ولی خب مثلا تو کورنر این دختره بود، یوسف اینکینوتسون. دیدمش چند بار. به هر حال توی تیمن دیگه، تو تیم خیلی خوبیه. فلیپ لیما اومد برد دیگه، با دسیژن اومد برد. میراندا موریک این فایت اصلا ندیدم خداییش. این فایت هم معمولی بود، اینو دیدم ولی خب همچین باشه دهنسوزی نبود. دیوی گرانت اومد برد. یوسف اینکینوتسون اولین شکست حرفه‌ایشو تو کارنامه‌اش ثبت کرد. پیرا رودریگز اومد برد. این فایت بدی نبود خداییش. تو دخترها بخوایم حساب کنیم فایت خوبی بود. خیلی خوب شروع شد، جنگی بودن دوتاییشون. ولی خب این پیرا رودریگز اومد برد آقا. این از این. حالا بچه‌ها بریم به جاهای خوب خوبش برسیم. آقا لایکای خوب خوبش رو بچه‌ها برسونید. دمتون گرم. بریم در مورد فایت آدسانیا و نصرالدین ایماوف صحبت کنیم. بذارین برم توی یو اف سی هم اینا رو بیارم. آره بچه‌ها یو اف سی دیروز بود که اومد فایت آدسانیا و نصرالدین ایماوف رو اعلام کرد. ایماوف الان یکی از اون کانتندرهای دسته میان وزن یو اف سی. اسرائیل آدسانیا هم که قبلا قهرمان میان وزن یو اف سی بوده و فایت آخرش هم که سر کمربند بود به دوپلسی باخت. دیگه هیچ شک و تردیدی دیگه اونجا باقی نمونده بود. آقا با دسیژن تموم نشد. دوپلسی اومد توی راند سوم بود، اونجا اومد آدسانیا متوقف کرد و آدسانیا دوباره برگشته دمش گرم. من فکر نمی‌کردم به این زودیا برگرده، ولی خب الان میخواد توی عربستان مبارزه کنه، توی شهر ریاض. مین ایونت یو اف سی فایت نایت اونجا. همونجا که میگه الان 2 تا باخت پشت سر هم داره آدسانیا. قبل از دوپلسی هم که به استریکلند باخت. داره مقابل کی مبارزه میکنه؟ مقابل نصرالدین ایماوف. فایتر خوبیه، فایتر بدی نیست. برندان آلن رو شکست داد. اگر درست یادم باشه تو فرانسه بود این فایتشون. آره تو فرانسه بود که برندان آلن خیلی شاکی بود. میگفت آقا اینا تقلب کردن و از من آزمایش خون گرفتن، نذاشتن بعد از وزکشی و تغذیه کنم، آب بخورم، نه فلان، برم استراحت کنم. نه گفت نذاشتم برم استراحت کنم. گفتم وایسا میخوام ازت خون بگیریم. خیلی شاکی بود. و از فرانسویا، چون که نصرالدین ایماوف فکر کنم چچنه،
ولی خب تو فرانسه یه جورایی انگار بزرگ شده، یعنی مثل فرانسویاست. الان اینجا مثلا برین نگاه کنین، مطمئنم اینجا همونجوری که میبینید پرچم فرانسه رو زده. الان 3 تا برد پشت سر هم داره. برندان آلن رو که بد زد، البته خب با دسیژن شد، ولی خب خیلی کتکش زد، میتونست حتی تمومش هم کنه. جرد کنونیه رو زد، جرد کنونیه رو خوب زد، یعنی با نوکوت فنی و اینا برد اونو تو اون راندای آخر. قبل از اونم که دولیتزه رو زد. فایتر خوبیه ولی الان داره با یه فایتر خیلی باهوش مبارزه میکنه. آدسانیا باهوشه، خیلی دست کم میگیرنش. ایماووف همزد چیمایف نیست که مثلا میگن وای الان مثلا میپره آدسانیا رو میگیره اینجوری نیگرش میداره. آدسانیا هم نفسشو داره، هم کاردیوشو داره، هم هوششو داره. من یه مقدار شانس بیشتر رو میدم به آدسانیا. چند سالش الان آدسانیا؟ 35. میتونه هنوز. اون جوون آدسانیا هم دیگه الان یواش یواش اون مرزی که داشتم بهتون میگفتم. ببین مردم چی گفتن. مردم هیچی هنوز رأی ندادن، ولی من یه مقدار شانس بیشتر رو میدم به آدسانیا. خوشحالم که دوباره دارم میبینمش، داره برمیگرده. مطمئنم خیلی‌ها دوست دارن آدسانیا رو ببینن. حالا چه از شخصیتش خوشتون بیاد چه بدتون بیاد، آدم دلش میخواد بیاد این فایتو ببینه. ستاره بزرگی تو دسته میانبز. و اینجا دیگه عیار نصرالدین ایماووف مشخص میشه. یو اف سی اومده این شانس رو بهش داده، بیا این فایتو ببر. اگر اینو بردی شاید فایت بعدی سر کمربند باشه، اما اگه نبردی دیگه برو یکی دیگه رو بزن، دوباره برگرد، برو آخر صف دوباره، بعدن دوباره برگرد ببین چیکار میکنی. این از این فایت. آقا بریم سر فایت بعدی. فایت مایکل ونام پیج و شارا ماگومدوف. ماگومدوف که اصلا بدون شکست تا حالا نباخته. 4 تا فایت داشته توی UFC اگر اشتباه نکنم 4 تاست دیگه. آره 4 تا فایت. اولیش با دسیژن مقابل برونو سیلوا، دومیش تروکولی که با تریش تموم شد. کیسه باکس متحرک، کیسه باکس ثابت. متحرک بود تو راند اول، راند 2 و 3 دیگه شد ثابت. برد خوبی بود. حالا نسبتا میخال اولکسیشوک به نظرم برد خوبی بود. پتروسیان هم که برد خوبی بود. من زد ناکوتش که حالا دیگه نمیخوام هیتر بازی را بندازم دیگه. اگر یکی خوب عمل کنه میگم خوب عمل کرد، ولی این یکی فایت واسه دوتاییشون عالیه، چون که هیچ کدوم از اینا قصد کشتیگیری و اینا نداره. دوتاییشون میخوان سر و پا مبارزه کنن. همه هم میدونیم، خودشون هم میدونن. احتمال داره حتی قبل از مبارزه با هم دستم بدن، قولم بدن. این دوتا حداقل مطمئنن که دیگه سر و پا مبارزه میکنن. مثل اون ایانگری، معذرت میخوام، لاشی نیستم مثلا بیاد به ام وی پی بگه آقا بیا ببین کی استرایکر بهتریه، کی اینجوریه کی اونجوریه. بعد پشت صحنه داشت با دیمیان مایا رو گرپلینگ و ایناش کار میکرد. یا تبدیل شد به کشتیگیر تو فایتش با ام وی پی. ما هم گفتیم وای الان میبینیم چه فایت استرایکینگ قشنگی میبینیم. یا کشتیگیر شد اونجا. اما این یکی دیگه اینجا مطمئنیم که دیگه سر و پا مبارزه میکنن، چون که نه ام وی پی اصلا سابقه کشتیگیری داره، نه اون یکی. بعدش هم دوتاییشون ادعاشون میشه توی ایستاد مبارزه کردن. مایکل ونام پیج که میگه آقا هر استرایکری که تا به حال گفته من استرایکر خوبیم مقابل من قرار گرفته شده کشتیگیر. و خیلی منو دست کم میگیرن تا زمانی که مقابل خودم مبارزه میکنم. بعد میگن اونجوری که فکر میکردیم نبود. از طرفی دیگه شارا ماگومدوف هم که بعد از فایت قبلیش اومد گفت که من میخوام با آدسانیا مبارزه کنم، من میخوام بیام نشون بدم که آقا من بهترین استرایکر یو اف سی هستم، نه تو، نه آدسانیا. به خاطر همین من از این فایت خوشم میاد، چون که میدونم حداقل یه فایت جالب میبینیم. بعدش هم کسی یعنی امیدوار نیست مثلا حالا اینا شاید بعدم بیان قهرمان بشن. یعنی مطمئنم حالا طرفدارای شارا ماگومدوف همچین فکری دارن، ولی خب من اصلا فکرشو نمی‌کنم تا اونجا پیش بره اصلا. بنابراین فایتایی که واسه دوتاییشون خوبه الان میان درست میکنن. این فایت واسه دوتاییشون خوبه، دوتاییشون اینجا راحتن. میدونین
کشتیگیر ننداختن جلوشون. ولی خب شارا اگه مثلا بخواد بره قهرمان بشه اینا، در نهایت به یکی از این فایترهای خطری میخوره. ولی خب همین هم شاید نتونه ببره، چون که مایکل ونام پیج خیلی فایتر باهوشیه. من ندیدم تا حالا سر و پا کسی بتونه شکستش بده به غیر از همون دیگو لیما که نه، داگلاس لیما توی بلاتور. به هر حال خیلی استرایکر خوبیه. اینا بگم که الان دارن تو دسته میان وزن مبارزه میکنن، 84 کیلو. مایکل ونام پیج در حالت عادی یه وزن پایینتر مبارزه میکنه و الان یه کلاس وزنی رفته بالاتر، اونجا دیگه نمیخواد وزن کم کنه. مایکل ونام پیج رو دیدم خیلی دراز و یعنی گنده است، یعنی چارشونه است و قد بلنده، کوچولو موچولو نیست. همچین فایتای خیلی جذاب دیگه هم هستن، حالا توی این ویدیو در موردشون صحبت نمی‌کنم. مثلا نگاه کنید، ایکرم الیسکروف با آندره مونیس خیلی فایت جذابیه. سرگئی پاولویچ و ژارزینیو روزنسترایک، یه نفر این وسط نوکود میشه وحشتناک. محمد نعیموف کان اوفیل ترکیه، من اینو ندیدم تا حالا، جدید وارد یو اف سی شده. سید ماگومدوف، نورماگومدوف، وینیسیوس اولیویرا. این بازیکن رئال مادرید نیست، یه برزیلیه، اینم خیلی فایت خوبی میتونه بشه. خیلی حمدی عبدالوهاب با جیمز، چی بگم، این فایت معمولیه، خیلی معمولیه. دو تا سنگین وزن دیگه. حالا جزدو ویدیوس، دو تا دختر گذاشتن اونجا. البته خب این مایرا بوئنو سیلوا هم جنسگراست، شاید به خاطر شاید مثل مرد ببیننش، چه میدونم. البته تو عربستان الان آزاد شده دیگه. همچین جالبیش اینو، قبلا دخترایی که می اومدن تو وسکشی ها می اومدن اون پشت می ایستادن نبودن تو عربستان، ولی همین چند وقت پیش جنیفر لوپز و همه اونجا داشتن میرقصیدن واسه خودشون. شاید این دفعه که میرن اونجا اون اکتاگون گرلا برگردن، خدا میدونه. شمیل گازیف با توماس پیترسن. شمیل چی بگم دیگه، فای جالب نیست، ولی خب این اومدن گندش کنن، دیدن نه بابا از این خبرها نیست اونجا. فایتای بقیه‌اش هم حالا دیگه خیلی همین نیست که تو پی اف ال بود، خدا نه حالا اونجا نیست. به هر حال آقا این چیزایی بود که تو این ویدیو می‌خواستم بگم. بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجا نگاه کردین، مرسی. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دمتون گرم. ویدیو رو شیر کنین، به دوستاتون هم معرفی کنید. دم همتون گرم. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خدافظ.